یکی دو سالیه که مایکروسافت از اصطلاحی استفاده میکنه به نام بلیزور هیبرید یا بلیزور ترکیبی. معنیش چیه؟ یعنی شما میتونید از کامپوننت های بلیزوری یا از قدرت بلیزوری توی اپلیکیشن های غیر از بلیزوری مثل ویندوز فرم، مثل WPF یا مثل دات نت ماوی استفاده بکنید. می‌بینیم که توی این ویدیو توضیحش بدیم. خب برای مثال من یک نرم افزار ویندوز فرمی درست میکنم با دات نت 8 یا 8 و میخوام توی این ویندوز فرم هم از کنترل های ویندوز فرمی استفاده بکنم و هم از کنترل های بلیزوری، یعنی از دانش وبم که الان بلدم، CSS بلدم، HTML بلدم، جاوا اسکریپت بلدم، میخوام توی ویندوز فرم استفاده بکنم و همونطور که میدونید انجین بلیزور بسیار قدرتمند و ساده هست. اینجوری میتونم اپلیکیشنمو خیلی خوب UI شو درست بکنم. خب این اپلیکیشن ویندوز فرمی من هست. برای مثال من یک باتن میذارم اینجا، این باتن من که ویندوز فرمیه، اوکی، کاری باش نداریم. حالا میخوام قابلیت بلیزور توی این ویندوز فرم اضافه بکنم. اول این کار طبیعتا استفاده از نوگت پکیجی که مایکروسافت برای ما گذاشته به نام. شما وقتی توی نوگت پکیج بیاد بنویسید بلیزور وب یو آی، وقتی که اینو سرچ بکنید تمام کامپوننت هایی که مربوط به بلیزوره اینجا برای ما میاد. همونطور که اینجا رو میبینید، ببینید چند مدل برای ما گذاشته. ببینید یه دونش برای ماویه، شما اگه پروژهتون ماوی باشه باید اینو نصب بکنید. یه دونش برای WPF، اگر پروژهتون WPF باشه باید اینو نصب بکنید. یه دونش هم برای ویندوز فرمه. یعنی شما با دانش وبتون میتونید برای اندروید اپلیکیشن بنویسید، با دانش وبتون میتونید برای ویندوز اپلیکیشن بنویسید و این فوق العاده عالی هستش. من پس نسخه ویندوز فرمش رو نصب میکنم و این با خودش حدود 10-20 تا پکیج دیگه نصب میکنه که میریم ما هم ببینیم چیا رو نصب کنم. ببینید الان اینجا من بیام توی دیپندنسی، توی پکیج، این الان پکیجی که من نصب کردم دیگه، درسته؟ این پکیج ویندوز فرمیه که من نصب کردم. من اگه اینو باز بکنم ببینید دوباره با خودش پکیج دیگه نصب کرده به نام وب بیو رو اگه باز بکنم ببینید اینجا دوباره یه سری پکیج درست کرده برای کانفیگوریشن های جیسون. میبینید تمام اون چیزهایی که توی بلیزور شما امکاناتی که دارید، مثل اپ ستینگ کانفیگوریشنتون، مثل دیپندنسی اینجکشنتون، مثل لاگینتون، همه رو اینجا برای شما نصب میکنه. ببینید مثلا قابلیت لاگینگ، قابلیت دیپندنسی و اینجا قابلیت دیپندنسی اینجکشن هم میتونیم ببینید. ببینید پکیج جی اس اینترا برای جاوا اسکریپت، dependency injection. میبینید تمام چیزهایی که نیازه برای که انجین بلیزور درست کار بکنه رو با خودش همه رو برامون نصب کرد. کار بعدی که باید بکنیم، حالا این پروژه ویندوز فرممون رو باید تنظیماتی رو توش انجام بدیم که ویژوال استودیو بدونه ما میخوایم از بلیزور هیبرید استفاده بکنیم. ما وقتی این پکیج رو نصب میکنیم، بعد از این باید کاری بکنیم، بیایم توی edit project file، بیایم فایل پروژکتمون رو باز بکنیم، روی پروژهمون راست کلیک میکنیم و edit project file. اینجا میگه استیکش مایکروسافت دادن، استیکه آخرش میزنید دات ریزور. یعنی با این کارمون میایم میگیم که آقا ما کامپوننت های ریزور هم توی این پروژهمون داریم. کار بعدی که باید انجام بشه اینه که یه فولدری درست بکنیم به نام www root، همون فولدری که توی پروژه بلیزرمون هست دیگه، درسته؟ پس من یه فولدری درست میکنم به نام www root و داخلش یه پیج HTML میذارم. این پیج HTML قراره اون روت اصلی اپلیکیشن بلیزوری من باشه که بعدش کامپوننت های بلیزوری رو از طریق اون بتونی لود بکنیم. پس میشه www بکستش مثلا index.html. اینو که بزنید ببینید اینجا یه فولدر درست میکنه، خودش تشخیص میده که این پروژه وبمونه، علامت وب گذاشته و ایندکس هم گذاشت داخلش. توی اینجا ما باید اون المنتی که قرار کامپوننت های بلیزوریمون بره توش قرار بگیره رو درست بکنیم. یعنی چی؟
یعنی اینجا میگم یه دونه دیو درست میکنم، این توش هم نیاز نیست چیزی بنویسید یا میتونید مثلا لودینگ بنویسید برای اینکه تا لود بشه مثلا کاربر این لودینگ رو ببینه و یه آیدی بهش میدید، مثلا اپ، مهم نیست، هر چیزی که الان اون روت شروع کننده انجین بلیزر من از طریق این ایندکسه شروع شد. خب طبیعتا شما اگه CSS داشته باشید، جاوا اسکریپت داشته باشید، باید توی این www روتتون بذارید و اینجا لینک هاش رو بذارید دیگه، مثل یک پروژه وبی. بعد از اینکه این کار رو انجام دادید، الان توی ویندوز فرم هم که من برم، ببینید این ویندوز فرم توی تول باکس که شما برید، الان بعد از اینکه پکیج رو نصب میکنید یه کانترلر به شما اضافه میشه به نام این کنترل بلیزر وب ویو. ما الان این کنترل باید ازش استفاده بکنیم برای اینکه انجین بلیزر رو بیاریم اینجا ازش استفاده بکنیم. اینو میگید مثل یه دکمه میکشید این وسط. تمام، این الان اضافه شد. میتونید داکش بکنید که کل صفحتون رو بگیره. من چون میخوام این هیبرید بودنش رو به شما نشون بدم اینجا میذارم. الان من قراره اینجا یه کامپوننت بلیزری بذارم. حالا وقتی که این کار رو کردیم، حالا میتونید کامپوننت های بلیزری بذارید. اگر یک پروژه بلیزر دیگه دارید میتونید از اونجا ایمپورتش میکنید. ما الان یه دونه دستی یه دونه میسازیم، مثلا به اسم کانتر، فرمتش هم دات ریزور دیگه، پروژکت کامپوننتیمون دات ریزور بود. اینجا ریزور رو میسازیم. ببینید آیکونش شد شبیه کامپوننت های بلیزری. چرا؟ چون فرمتش دات ریزور هست. دقیقا مثل قوانین بلیزری. کد بیهایندش رو میتونیم اینجا بسازیم. راست کلیک میکنیم میزنیم، ببینید کد بیهایندش رو خودش ساخت. میبینید دقیقا عین همون داره کار میکنه. میبینید اینجا کد بیهایندش رو ساخت. الان من اینجا یه دونه h1 میذارم توی کامپوننتم، مثلا به اسم کانتر فاصله. این پایینش هم یک دکمه میذارم به اسم مثلا increase که هر موقع روش کلیک شده اون کانتره بخواد زیاد بشه. اینجا من ببینید آن کلیک ندارم. ببینید من اینجا زدم آن کلیک ندارم. چرا؟ چون یوزینگش انجام نشده. الان کامپوننت بلیزر من چون یوزینگ ASP.NET Core بلیزر رو نداره، اون آن کلیک رو اینجا تشخیص نمیده. ما دو تا راه داریم، یا همینجا بزنیم using Microsoft، یه ذره این تکست مشکل داره، ASP.NET Core.component.web. اینو که بزنیم الان آن کلیکمون رو میشناسه. ببینید همه آنا اومد. ببینید همه آنایی که توی بلیزر داشتیم اینجا اومد. چرا؟ چون همش داره از این لود میشه. یا راه بهترش چیه؟ الان اینجا فقط من توی این کامپوننت الان آن کلیک و اینا رو دارم. اگه میخوام تو همه کامپوننت های بعدی که میذارم این آن کلیک رو داشته باشم، کافیه این یوزینگ رو منتقل بکنیم توی فایلی به نام import underline imports.razor. اینجا ما هرچی یوزینگ بذاریم به صورت خودکار تو تمام فایل های ریزورمون ایمپورت میشه یا یوزینگ میشه. توی بلیزر هم همچین فایل رو داریم. توی ویدیو ساختار فایل ها من گفتم. الان آن کلیک رو بزنیم اینجا ببینید میاره. اوکی، آن کلیک. حالا میریم توی توی کلیکش من یه دونه int کانتر مثلا مساویه با 0، بعد async task on کلیک، همون کانتر معروف رو درست میکنیم، کانتر رو زیاد میکنیم. بعدش اینجا میگیم که آن کلیک رو صدا بکن. اوکی، اینجا میذاریم ادساین کانتری که داخلش هست و میذاریم. این الان کامپوننتمون آماده است. حالا چطور لودش بکنیم؟ الان من توی وین فرم گذاشتم، تا این وب ویو هنوز هیچ تنظیماتی براش انجام نشده که بدونه بره سراغ این فایل ایندکس رو لود کنه از طریق ایندکس کانتر. اینا همه رو باید براش تنظیم بکنیم. چطور تنظیم میکنیم؟ میتونیم بریم توی فرم لود خود ویندوز یا اینجا توی کانستراکتور خود فرم بزنیم، فرقی نمیکنه. خب من میام توی کانستراکتور فرمم، اون بلیزر وب ویو رو الان میخوام تنظیم بکنم. اولین کاری که باید بکنید، شما باید اون
ما گفتیم توی بلیزر یه چیز داریم به اسم dependency injection. اولین کاری که باید بکنیم اینه که اون سرویس ها رو باید اول اینجا درست بکنیم با چیزی به نام سرویس کالکشن. پس میشه ور services مساوی است با new service collection. اوکی. توی این سرویس کالکشن شما هرچی کلاس و اینا هرچی سرویس دارید خب میتونید اد بکنید دیگه، مثل اد اسکوپ سینگلتون. الان شما ببینید اینجا میزنید مثلا اد اسکوپ، دقیقا همون کاری که توی بلیزر میکنه، اد سینگلتون. اوکی. یک سرویسی رو باید اد بکنید تا بلیزرتون توی ویندوز فرم کار بکنه به اسم اد این نه اد بلیزر اد ویندوز فرم بلیزر وب. اینو حتما باید توی سرویس اد بکنید. اگر اد نکنید بلیزرتون توی ویندوز فرم کار نمیکنه. بعد از اینکه ادش کردید کامپوننت بلیزرتون که توی فرم اد کردید رو میزنید سرویسز مساوی است با سرویسز دات اینجا یه چیزی داره به نام بیلد سرویس پرووایدر که میاد اون سرویس پرووایدر بلیزر رو درست میکنه و میذاره توی اون کامپوننت توی اون کنترلر بلیزری که توی پیج گذاشتیم. کار بعدی که باید انجام بدیم اینه که این ایندکس رو بهش معرفی بکنیم. پس میشه بلیزر دات هاست پیج. میگه هاست پیج هم چیه؟ میگم هاست پیج توی www root index.html. البته اینجا یا باید دوتا بک اسلش بزنید یا اینجا ادساین بزنید که من چون یه دونه است دوتا بک اسلش میزنم. کار بعدی که باید بکنید اینه که باید بگید توی ایندکسم اینو معرفی بکنید، بگید اون کامپوننتی که الان من بهتون میدم برو بذار جای این لودینگه. اوکی. یعنی میاد میگه این آیدیو بهش میدید، میگید اون کامپوننت رو، میگه این کامپوننت کانتر رو برو بذار جای این. چطور میگید؟ به این شکل. این هم ساده است، میشه بلیزر دات روت. میگه کامپوننت روت رو به من بده، چون شما از یه کامپوننت بلیزر میتونید به کامپوننت های دیگه دسترسی داشته باشید دیگه، درسته؟ میشه روت کامپوننتت میگه چیه؟ دات اد. میگه یه روت کامپوننت اد کن. حالا میگه کلاس اون کامپوننت چیز چیه؟ کانتر درست دادم؟ کاتر اشتباه دادم، ببخشید چون اینجا اسمش اشتباهه. ببینید من اینجا اشتباه دادم، کوتر دادم. با هم میزنیم کوتر دیگه، فرقی نمیکنه. کوتر. بعدش اینجا میگه حالا سلکتور CSS تو به من بده. ببینید the object to be added to the value null. من ببینم سلکتورمون چیه؟ چون کلاس اپ. خب تا اینجا اوکی. الان من روت هم معرفی کردم، پس هاست پیج هم معرفی کردم، روت هم معرفی کردم. دیگه فکر نمی کنم کاری مونده باشه. بریم ران بکنیم ویندوز فرممون رو. خب این لودینگه میمونه ولی اون کامپوننت لود نمیشه. چرا؟ چون یه کار آخر رو ما انجام ندادیم و اون اضافه کردن جاوا اسکریپت سیگنال آر بلیزره. اونم باید دستی انجام بدیم، یعنی توی اینجا قبل از اینکه بادی تموم بشه آخرین مرحله میایم اینم انجام میدیم به این شکل که متاسفانه این حفظی هستش. من اینجا کپیش کردم. میشه چی؟ سورس میدیم از فریمورک بلیزر webview.js. اینو که بزنیم دیگه کانفیگمون کامله. الان ببینید لود کرد و کانتر منو آورد و وقتی اینو بزنید ببینید داره کار میکنه و تمام قابلیت هایی که بلیزر داره اینجا میتونین استفاده بکنید. اما حالا اون بحث هیبریدیشو میخوایم نشون بدیم که چطوره. الان اینجا من یک دکمه وین فرمی دارم و اینجا یک دکمه HTML دارم. میخوام این دوتا رو با هم ترکیب کنم، یعنی هر موقع به این دکمه کلیک کردم این اضافه بشه، هر موقع هم کلیک کردم این اضافه بشه. چطور این کار رو انجام بدیم؟ ما چطور میتونیم از کنترلرهای ویندوز فرم به کنترلرهای بلیزریمون دسترسی داشته باشیم؟ از طریق دیپندنسی اینجکشن میتونیم این کار رو انجام بدیم. ما مستقیم از طریق کنترلرهای ویندوز فرم نمیتونیم به داخل بلیزرمون دسترسی داشته باشیم، ولی از طریق دیپندنسی میتونیم. من میام یک کلاسی درست میکنم به نام مثلا state manager. اوکی. این کلاس رو پابلیکش میکنم.
یه دونه ایونت میذارم توش public event handler به اسم on state changed. یه دونه کانتر توش میذارم public یه پروپرتی میذارم property int به اسم کانتر. اوکی. یه دونه متد میذارم که هر موقع صدا زده شد بیاد این ایونت رو فایر بکنه. پس میشه power state changed public void state changed میشه on state invoke. اینو فایر کرد. اوکی. پابلیک هم هست. خب حالا میریم توی کامپوننتمون. اول باید حالا اینو اینجکتش بکنیم دیگه، باید سرویسش رو اضافه بکنیم. میریم توی ویندوز فرممون، ویندوز فرم اینجا توی این سرویس پروداکشنمون، سرویس پرووایدرمون، اینجا ما فقط یه دونه دیفالت خودش رو گذاشته بودیم دیگه. میایم یه دونه کلاس رو اینستنس میکنیم، میشه استیت منیجر به نام sm به نام استیت منیجر مساوی است با نیو استیت منیجر. یه دونه اینستنس ازش گرفتیم، بعد تو سرویس ها ادش میکنیم، میگیم سرویس دات اد سینگلتون. اوکی دیگه. اینجا تایپ رو بهش میدیم به اسم استیت منیجر و داخلش میتونیم آبجکت رو بهش بدیم. ببینید اینجا میگه حالا آبجکت بهم بده. اگر آبجکت رو ندیم خودش میره یه دونه نیو میکنه و داخل دپندنسی انجام میده، اینجکت میکنه. اگر بدیم میره همونی که دادیمو انجام میده، میشه استیت منیجمنت. الان من یک استیت منیجری دارم که داخل بلیزر من رفته و چون توی کلاس فرمم تعریفش کردم، توی فرمم به اون کلاس دسترسی دارم، به اون آبجکت دسترسی دارم. حالا میرم توی فرمم و این دکمه رو میرم تو ایونتش، میگم state manager دات کانترم پلاس پلاس، هر موقع کلیک شد میره کانتر رو اضافه میکنه و اون استیتش رو فایر میکنه. دات متدمون چی بود؟ استیت چنج رو صدا میکنه که بگی که آقا این تغییر کرده. اوکی. هر موقع کلیک کردم بعدش میرم توی کانترم، اینو به جایی که تو کانتر داخلی خود کامپوننت باشه میرم وصلش میکنم به اون دپندنسیه، منتها قبلش باید اینجکتش بکنم دیگه. میشه پروپرتی استیت منیجر به نام استیت منیجر، اینجکت فراموش نشه، این اینجکت. حالا توی آن کلیک هم میرم مقدار اینو تغییر میدم، استیت منیجر دات کانتر پلاس پلاس. اینجا دیگه نمیخواد استیت هست چنج داده بشه چون خود بلیزر وقتی رو دکمه کلیک بشه بعدش میاد اون کارو انجام میده. ولی وقتی که از خارج از بلیزر، یعنی از اون دکمه کانتر اضافه میشه، باید این کامپوننت بلیزر من بفهمه اضافه شده دیگه که بعدش بیاد آپدیت بکنه. پس نشه توی override on initialize async هم میام میگم که روی ایونتش اینجا async شد بذارم، میام میگم توی استیت هست چنج دات یه دونه ایونت داشت که درسته هر موقع فایر شد او ای بیا چیکار کن، اینووک کن استیت هست چنج. در واقع هر موقع اون دکمه ای که خارج از بلیزر من کلیک شد میاد یه بار داخل کامپوننت رو آپدیت میکنه. با این کار من تونستم اون عملیات هیبرید رو کامل اینجا پیاده سازی کنم. ببینید اینجا داره اضافه میشه. چرا نمیشه؟ آها چون که توی کانترم اینجا کانتر چیز رو نداده، باید بگم state manager dot counter. الان ببینید این کانتر داره اضافه میشه. اوکی. الان این باتن توی ببینید اینم باز داره اضافه میشه. ببینید به این میگم مفهوم هیبرید، بلیزر هیبرید. خسته نباشید تا ویدیوی بعدی.